امروز قراره با هم دیگه گنبد مرواریدی ببافیم. سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ من بالاخره برگشتم بعد از 3 هفته. همگی میدونیم که تو چه شرایطی بودیم. گذشت. امیدوارم که اولا که همتون خودتون و خانواده‌هاتون توی صحت و سلامتی باشین، توی آرامش باشین. امیدوارم که این روتین ادامه داشته باشه. من خیلی دلم واسهتون تنگ شده بود، واسه کامنت‌های قشنگتون، واسه انرژی‌های قشنگتون. و امروز برگشتم با یه سربند جدید، با یه مدل جدید که همین شکلی که میبینید به این شکل میره توی سرتون و خیلی خوشگله نیست؟ خلاصه که خیلی خوشحالم که بالاخره برگشتم و قرار واسهتون ویدیو جدید بذارم. مرسی که با حمایت قشنگتون بهم انرژی میدین. بریم که ویدیو رو شروع کنیم. دلم واسه این جمله تنگ شده بود. برای بافت این سربند احتیاج داریم به تقریباً 150 گرم مروارید پلاستیکی سایز 8، تقریباً 15 متر نخ ماهیگیری سایز 5. البته میتونیم بچه‌ها از نخ پلی‌استر هم استفاده کنیم، ولی به این شکل حالت گنبدی نمیگیره دیگه. و یک نخچین. برای شروع تقریباً 2 متر نخ ماهیگیری جدا کنین. بچه‌ها توی بافت این سربند خیلی مهمه که اندازه‌ای که بهتون میگم رو رعایت کنین. الان 2 متر بردارین، بیشتر برداشتین اوکی، ولی کمتر بر ندارین. این واسه صلاح خودتونه، بافتتون تمیزتر در میاد و اینکه میتونین با من پیش برین. حتما 2 متر یا حالا بیشتر بردارین. و 9 تا دونه مهره بندازین داخل نختون به این شکل بچه‌ها. و حالا این 9 تا مهره رو بیارین سر یک از نخاتون. خب الان نختون 2 سر داره دیگه، بیارین هر 9 تا مهره رو سر یه نخ و حالا میخوایم گره بزنیم. این سر کوتاه نختون رو تقریباً یه 15-20 سانتی بذارین و گره بزنین. گره های محکم. یه دونه گره، دو تا، 3 تا دونه گره محکم قشنگ بزنین. به این شکل. یه همچین شکلی به دست آوردیم. بچه قبل از اینکه ادامه بدیم این دایره رو میبینین که الان تشکیل شده و ما 9 تا دونه مهره انداختیم داخل نخمون رو تشکیلش دادیم. شما واسه اینکه سربندتون رو بزرگ و کوچیک کنین اینجا میتونین وارد عمل بشین و تعداد این مهره ها رو کم و زیاد کنین. من پیشنهاد نمی‌کنم از 9 تا بیشتر بشه. واسه من 9 تا اوکی بود. شما ممکنه سرتون کوچیک‌تر باشه، شما میتونین اینو کمتر کنین. به نظر من 9 تا مثل من یا 8 تا میتونه اوکی باشه واسه سرای کوچیک‌تر. حالا من با همین 9 تا میخوام ادامه بدم. الان اینجا بچه‌ها ببینین یه سر کوتاه داریم به این شکل و یه سر بلند نخ داریم. اون بلنده رو ول کنین. این کوتاه رو الان باید یه کاریش کنیم. این کوتاه رو الان برین بین این 9 تا مهرتون رد کنین و یه جوری بکشین که این گره هایی که تشکیل شده بره داخل یکی از این مهره هاتون. خب همین شکلی من رد کردم و حالا اینجا اضافی نخم رو، این نخ کوتاه هم رو میبرم به همین شکلی که میبینی. حالا یه همچین شکلی داریم، یه دایره 9 مهره‌ای و یک سر بلند نخ که حالا میخوایم ادامه بافت رو با این سر بلند نخ انجام بدیم. برای ادامه 10 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل این سر بلند نختون. خیلی خب بچه‌ها به این شکل. حالا در ادامه میخوایم چیکار کنیم؟ بچه‌ها ببینید این سر کارتون که به این سمت هست نه به سمت این دایره. اینجا رو مهره رو اینجا رو نگاه کنین. خب 3 تا دونه مهره از این قسمت از این پایین جدا کنین از بقیه مهره ها. حالا سر نختون رو بیارین و این 3 تا که هیچی، اینجا این یه دونه رو که جدا کنین از اینجا
و سر نختون رو از این قسمت رد کنیم، بیایم به سمت این دایره و بعد بکشیم. به این شکل بچه‌ها می‌بینین اینجا یه حالت خونایی چهارتایی ولی به صورت لوزی شکل گرفت. می‌بینین 1 2 3 4 به این صورت. اینجا محکم توی هر مرحله کارتون رو بکشین تا قشنگ اون شکلی که می‌خوایم رو بگیره. حالا اینجا بخوایم چیکار کنیم بچه‌ها؟ اینجا 6 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل بچه‌ها و حالا سر نختون رو بیارین. و اینجا بچه ها ببینین الان نخ شما از کدوم مهره اومده بیرون، از کدوم یکی از این مهره‌های روی دایره، اینو پیدا کنیم که واسه من اینه. خب حالا سر نختون رو بیارین و ببینین این نخ که از این مهره خارج شده از کدوم سمته، از این سمتش خارج شده دیگه. شما سر نختون رو دقیقاً از خلاف جهت این نخ وارد همین مهره کنین به این شکل و بکشین. به این صورت بچه ها ببینین اولین گلبرگ این گلمون تشکیل شد. ما این گلو که دیدیم وقتی نقاشی میکنین چیه؟ یه دایره میکشین، چند تا گلبرگ به تعدادی که دلتون میخواد دورش میکشین. ما هم میخوایم دقیقاً همین کار رو ولی با مهره انجام بدیم. الان ببینین این اون دایره وسطی است، این گلبرگ اوله که تشکیل شد. حالا از این به بعد میخوایم گلبرگ ها رو همین شکلی تشکیل بدیم و 9 تا گلبرگ به تعداد مهره‌های این دایرمون شکل بدیم. این اولی که تشکیل شد. از این به بعد دقت کنین که روتینش رو یاد بگیرین. حالا اینجا بچه ها نختون از این مهره اومده بیرون. خب از این مهره این وسط این گلبرگ. حالا باید این نخ رو برسونین به این مهره کناریش. از این مهره رد کنین و بکشین. این اولین مرحله تشکیل گلبرگ جدید بود. حالا میخوایم شروع کنیم گلبرگ جدید رو بافتن. 10 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل. حالا مرحله بعد چیه؟ مرحله بعد اینه که از این سمت، نه این سمت دایره، از این سمت 3 تا دونه مهره جدا کنین از این پایین مهرهاتون. حالا سر نختون رو بیارین. این 3 تا نه، یکی دیگه هم جدا کنین و حالا سر نختون رو از این مهره از این پایین به سمت دایره رد کنین و محکم بکشین. به این شکل این خونه چهارتاییمون که یه حالت لوزی طور هست تشکیل شد. الان اینجا میخوایم چیکار کنیم؟ تو این مرحله باید چیکار کنیم؟ اینجا 3 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون. به این شکل و حالا سر نختون رو بیارین و اینجا این گلبرگ کناریتون رو نگاه کنین، این وجهش رو ببینین. خب از بالا حالا سر نختون رو بچه‌ها بیارین و این گلبرگ قبلیه رو ببینین، این وجهش رو نگاه کنین. خب میبینین از اینجا میبینین 1 2 3 4 5 6 7. خب حالا این سر نختون رو نگاه کنین از این مهره 1 2 3 4 5. از این مهره پنجمی از این پایین رد کنین، نختون رو وارد کنین و حالا همین شکلی نختون رو رد کنین تا برسیم به این مهره 7. بچه ها میبینین؟ حالا سر نختون رو دوباره بیارین و از این مهره از این دایره‌تون که این گلبرگتون وسطش تشکیل شده رد کنین و به این صورت الان رسیدیم به پایان تشکیل گلبرگ جدیدمون. الان یه گلبرگ دیگه هم اینجا تشکیل دادیم. حالا یه بار دیگه هم این گلبرگ رو تشکیل میدیم تا قشنگ یاد بگیرین و بقیهش رو خودتون انجام بدین. الان اینجا مرحله اول چیه؟
اینه که ما از این مهره از روی این دایره که وسط این گلبرگ جدیدمون هست بریم مهره کناری از روی این دایره که میشه این مهره. نختون رو از همین مهره رد کنیم. به این شکل. مرحله بعدی چیه؟ مرحله بعدی اینه که 10 تا دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. حالا مرحله بعد چیه؟ مرحله بعد اینه که از این پایین 3 تا دونه مهره جدا کنین، سر نختون رو بیارین. حالا علاوه بر این 3 تا یه دونه دیگه بیارین و سر نختون رو از این پایین رد کنین به سمت این دایره و بکشین. و به این شکل یه خونه 4 تایی لوزی طور دارین. حالا مرحله بعد چیه؟ اینه که 3 تا دونه مهره بندازین داخل نختون. به این شکل. حالا مرحله بعد چیه؟ سر نختون رو باید بیارین و گلبرگ قبلی رو در نظر بگیرین. این وجهش رو در نظر بگیرین که اینجا 7 تا دونه مهره هست. از پایین از این مهره شروع کنیم به شمردن. 1 2 3 4 5 و سر نختون رو از این مهره پنجم از این سمت رد کنین به سمت دایره و بکشین. و حالا اینجا باید علاوه بر این مهره‌ای که الان نخمون رو از توش رد کردیم از بعدی و بعدی رد کنیم، قشنگ برسیم به سر این وجهمون که در نظر گرفته بودیم. محکم بکشین هر مرحله. و حالا اینجاییم داخل این مهره که میشه آخرین مهره از این وجه، مهره 7م. خب حالا اینجا دوباره سر نختون رو بیارین و از همین مهره از روی دایره که میشه وسط این گلبرگ جدیدمون که تشکیل شده هست رد کنین و بکشین. به این شکل. این هم از سومین گلبرگمون. بچه‌ها همین روتین رو باید ادامه بدین. دقیقاً هر کاری که تو این دوتا گلبرگ آخری کردیم رو تکرار میکنین. اگه یادتون نبود بزنین ویدیو رو قبل ببینین چی کار کردیم. همین شکلی ادامه بدین و بیاین که با هم دیگه گلبرگ آخر که گلبرگ 9 هست رو ببافیم. من میرم میبافم، شما هم بریم ببافین و بیاین. خیلی خب بچه‌ها، من بافتم و الان همین جوری که میبینین رسیدم به گلبرگ آخرم یا همون گلبرگ 9. الان اینجا بچه‌ها توی حالت عادی چی کار میکردیم؟ سر نخمون رو میآوردیم و میرسوندیمش به مهره بعدی روی دایرمون. اینجا هم دقیقاً این کار رو انجام میدیم. به این شکل. ولی اینجا مرحله بعدش فرق داره. اینجا باید چی کار کنین بچه‌ها؟ سر نختون رو بیارین و اینجا این گلبرگ این وجهش از این مهره از بالا بشمارین 1 2 3 و سر نختون رو از این 3 تا دونه مهره رد کنین. به این شکل. و حالا مرحله بعد 7 دونه مهره برداریم و بندازیم داخل نختون. به این شکل. حالا اینجا بچه‌ها از این قسمت از این پایین 3 تا دونه مهره رو جدا کنین. حالا سر نختون رو بیارین، یه دونه دیگه مهره هم بیارین و سر نختون رو از این سمت به سمت دایره رد کنین و بکشین. به این شکل این خونه 4 تاییمون که یه حالت لوزی داره تشکیل شد. اینجا دیگه همون کاری که قبلا انجام میدادیم. 3 تا دونه مهره برمیدارین، میندازین داخل نختون و از این گلبرگ کنار از این وجهش از خونه 5م 6م و 7م به سمت این دایره رد میکنین.
اینجا دیگه دقیقا همون کاری که گلبرگ‌های قبلی هم انجام دادیم. خیلی خب بچه ها، به این شکل گلمون که یه گل 9 گلبرگی هست تشکیل شد. حالا اینجا نخ ما کوتاه شده، میخوایم این نخمون رو دیگه مهار کنیم، بچینیمش و نخ جدید اضافه کنیم و ادامه کار. برای مهار کردن نخ بچه ها اینجا باید چی کار کنیم؟ ببینین اینجا بیاین این نختون رو از این مهره روی دایره که نزدیک کارمون هست رد کنیم و حالا اینجا بچه ها باید 3 تا دونه گره محکم بزنیم و نخمون رو رد کنیم و بچینیم. الان گره میخوایم بزنیم. من دقیقا روی همین گوشه اینجا میخوام گره هام رو بزنم به این شکل که نختون رو از همین گوشه میاریم به سمت روی کار، از اینجا رد کنیم بیاریم رو و بکشیم. یه گره، دوباره اینجا نگاه کنین، اول یه دایره تشکیل بدیم، بعد بیاین سر نخ رو از زیر کار بیارین، از زیر کار به این شکل از این گوشه بیارین رو و ببرین داخل این دایره و بکشین. دومین گره، یه دونه دیگه هم بزنین، نگاه کنین یه دایره اینجوری به شکل تشکیل بدین. حالا سر نخ رو ببرین از زیر، از همین گوشه‌ای که هی گره ها رو میزنین بیارین دوباره روی کار، ببرین داخل این دایره‌ای که تشکیل دادین و بکشین به این شکل. خیلی خوب، حالا اینجا نختون رو یکم بین کل کار رد کنین، مثلا ببرینش داخل این مهره ها به این شکل، بریم پایین یکم برسونینش مثلا به این 4 خونه‌های 4 تایی. خب همینجوری هی رد کنین، هر چقدر جا داره میتونین همینجور کل کار رو برین، میتونین اینجا هم همینجا دیگه نختون رو از انتها بگیرین و ببرین به این شکل. خیلی خوب، اینم از مهار کردن نخمون. برای ادامه تقریبا 2 متر دوباره نخ جدا کنین بچه ها و حالا میخواین نختون رو اضافه کنین و ادامه کار رو بریم. برای اضافه کردن نختون یکی از این مهرهای روی این دایره رو در نظر بگیرین و نختون رو از داخلش رد کنین به این شکل. یه مقدار یه سر نخ رو کوتاه بزنین در عدد 10-15 سانت و یه سر نخ رو بلند بزنین و حالا این 2 سر نخ رو به همدیگه گره بزنین، 2 تا دونه گره محکم. و حالا همین سر کوتاه نخ رو از دوباره از داخل همین مهره‌ای که الان داخلش هستیم رد کنیم، بکشین حالا یکم رد کنین همین سر کوتاه نخ رو و بعد بچینینش تا بعد بریم ادامه کار رو بریم. خیلی خب بچه ها، من اون سمت کوتاه نخم رو رد کردم رو اضافیش رو قیچی کردم. حالا برای ادامه کار با همین سر بلند نخمون کار داریم که به این شکل. الان بچه ها
ببینین هر جا که هستین به نزدیکترین خونه 4 تاییتون، این خونه 4 تایی که شبیه لوزی هست میخوایم برسیم و این مهرهش، این مهره سمت چپش. خب حالا من میخوام برسم، واسه من کدوم نزدیکتره؟ این دوتا اوکی هن، من میخوام به این برسم. الان ما اینجاییم. خب برای این کار از این مسیر نخم رو رد میکنم تا برسم به این مهره. بکشین اینجا قشنگ تا این گرهتون جای ایمن قرار بگیره، زیاد دیده نشه. خیلی خب بچه‌ها، می‌بینین با توجه به این مسیری که طی کردیم الان رسیدیم به این خونه 4 تایی لوزی شکل و این مهره سمت چپش که می‌خواستیم. الان اینجا می‌خوایم شروع کنیم یه سری مهره اضافه کنیم و یه حالتهای به این شکل هلال تول دور این گلبرگمون، دور این گلمون شکل بدیم. برای این کار 5 تا دونه مهره برداریم و بندازین داخل نختون به این شکل و حالا سر نختون رو بیارین و از این خونه 4 تایی لوزی شکل کنارش از این مهره که دقیقا میشه قرینه این مهره‌ای که الان داخلش هستیم روی ولی این 4 ضلعی رد کنین. به چه شکل؟ از این پایین به سمت این دایره رد کنین و بکشین. خیلی خب بچه ببینین به این شکل شد. الان ما میخوایم در مرحله بعدی همچین شکلی اینجا تشکیل بدیم. خب ما کلن تو این قسمت از باف تو این مرحله با این مهرهای این 4 ضلعی کار داریم. 4 ضلعی‌ها با این دوتا مهرهاشون اصلا کاری نداریم. الان میخوایم سر نختون رو بیارین و برسین به این مهره. خب برای این کار مستقیم سر نختون رو وارد همین مهره مورد نظر کنین و بکشین به این صورت. اینجا هم دوباره 5 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون به این شکل و حالا سر نختون رو بیارین و این 4 ضلعی کناری، این مهره قرینه این مهره دقیقا اینجا نختون رو رد کنین به سمت دایره. ببینید به این شکل دقیقا هر کاری که روی تصویر دارین میبینین انجام بدین. به این شکل این قسمت دوم هم تشکیل شد. قسمت بعدی رو هم دقیقا به همین روالی که داریم طی می‌کنیم. سر نختون رو بیارین. الان باید از اینجا برسین به این مهره، از این 4 ضلعی که داخلش هستیم مستقیم سر نختون رو وارد همین مهره بکنین به این شکل و دوباره اینجا 5 تا دونه مهره بردارین و بندازین داخل نختون به این شکل و حالا سر نختون رو بیارین و از این 4 ضلعی کناری از این مهره نختون رو رد کنین به سمت دایره و بکشین به این شکل. این هم از سومین قسمت. بچه ها همین کار رو هی ادامه بدین تا اینجا. الان ببینین یه قسمت، 2 قسمت، 3 قسمت، همین شکل باید ادامه بدین تا اینجا 9 قسمت به این شکل تشکیل بدین. من میرم میبافم 9مین قسمت هم رو که بافتم میام که بهتون بگم که چی کار کنین.